به نام خدا با سلام و عرض ادب. پس این جلسه می‌خوایم بریم و یه سوال خیلی خوب از فصل یک مقاومت حل کنیم. چرا میگم خیلی خوب؟ چون که این سوال ما جسممون قابه. می‌خوایم بریم ببینیم آقا اگه سوال بهمون قاب دادن چیکار باید بکنیم. بعدش استاتیک داخلش داره. می‌خوایم بریم در مورد استاتیکش هم صحبت کنیم. اگر دیدید جای اشکال دارید اینجا قضیه در بیاد. و اینکه حتی از موضوعات خود مقاومت فصل یک به صورت کامل اومده توش صحبت کرده. من پنجره رو ببندم و بریم تو کار سوال. خب بچه‌ها، صورت سوال اومده چنین شکلی به ما داده، گفته بیا این آ رو برش بزن. بعد گفته آقا تنش مجازات ایناه، تنش سیگمات 20 مگاپاسکاله و تات که تنش برشیه 15 مگاپاسکال. یک میگه اصلا من در این حد نمیدونم که تا چیه و سیگما چیه. نگاه کن آقا، این صفحه منه، این جسم منه، هرچی. خب اگر من بیام یه نیروی بهش وارد کنم، این نیروی منه. خب یه سطح مقطعی داره این دیگه. تای من، ببخشید سیگمای من که اینه، این به این میگن سیگما. سیگمای من برابر میشه با نیرویی که من وارد کردم به روی سطح مقطع. آقا این مقطع من یه مساحتی داره دیگه، همینجوری الکی نیست که رو هوا که وارد نمی‌کنم، رو این سطح مقطع دارم. بریم در مورد تا صحبت کنیم. آقا جان، تا چیه؟ تنش برشی. یعنی اصلا دیدی تا با کلمه تا هم حتی حال نمی‌کنه، بهش بگو تنش برشی. خب تنش برشی چی میگه؟ میگه آقا شما دوباره همون موضوع نیرو به سطح مقطع، اما نیرو یه ذره فرق داره. من نیرو قبلا اینطوری بود دیگه، اما نیرو الان اینطوریه، دارم جسممو میبرم. خب فرض کن یه حالتیه، من دارم اینجا نیرو وارد میکنم که اینو ببرم. حالا اگر بتونم شکل براتون میذارم که قضیه قشنگ کامل متوجه بشیدش. پس اونم همون پی به ایه، اما ما دیگه به این برشه نمیگیم پی به ای. تا اونجایی که یادمه بهش میگیم مثلا وی به ای. حالا هرچی شما دوست داری بگو اچ به ای، اسم زیاد الان برای ما مهم نیست. خب آقا ما تا سیگما رو فهمیدیم، دقیقاً جفتش هم برعکس. تا سیگما رو فهمیدیم، حالا باید بریم ببینیم مثلا ما یه نیروی بهمون داده به اسم W. خب باید بریم و بگیم آقا حد بالا پایین این W چنده و ما چه مقداری میتونیم استفاده کنیم. نگاه قشنگ قضیه بر اساس یه ذره رفته تو پارامتری شدن. میایم میگیم آقا این عضو BC رو میبینی اینجاه، بکش بیرون باش کار داریم. آقا شکل رو میکشیم بیرون، میایم میذاریم اینجا. میگیم که آقا شما بیا حول نقطه C، نگاه این C دیگه، حول نقطه C لنگر بگیر. ما باید بریم و بگیم آقا حول نقطه C چه چیزهای لنگر ایجاد میکنن، چه نیروهای لنگر ایجاد میکنن. میگم که این 4W لنگر ایجاد میکنه. یکی الان دستشون میبره بالا میگه 4W از کجا اومد؟ میگم مگه اینجا یه نیروی گسترده نداریم؟ میگی بله. میگم نیروی گسترده و اگر میخواستیم به صورت تک نیرو بذاریم بعد چیکار میکردیم؟ بعد میومدیم نیروی گسترده رو ضرب در طولش میکردیم، میذاشتیم وسط. یعنی الان اگر طول این 4، این توی نقطه 2 قرار داره. درست شد؟ پس میگیم آقا اگر این بخواد حول این لنگر ایجاد کنه میشه 4 ضرب در 2. بس مثبت یا منفی؟ مثبت یا منفی؟ خودت بگو مثبت یا منفی. میگه به نظر من باید منفی باشه. چرا؟ چون که داره حول این نقطه ساعت گرد میچرخه. پس می‌نویسیم منهای 4W در 2. حالا این نیرو، میگم آقا این نیروه کجه، ما باید اونی که داره حول سی لنگر وارد میکنه رو کار داشته باشیم. یعنی چی؟ یعنی این نیروه یه مؤلفه اینوری داره، یه مؤلفه اینوری. مؤلفه اینوریش حول این نقطه لنگر ایجاد میکنه. نگاه کن این نیروه، این میبینم اینطوری. خب این مؤلفش هستش که لنگر وارد میکنه، اون یکی مؤلفش داره میکشه. آقا این داره اینو میکشه. خب لنگری داریم ما تو کار؟ نه لنگری نداریم. پس میایم اینو مؤلفه این حالتیشو به دست میاریم. ما چیکار کنیم؟ یه دونه ضرب در سینوس 60 کنیم. ضرب در سینوس 60 کنیم این میشه دیگه و مؤلفش هم درست میشه.
بذار من مؤلفه شدنش هم بگم که قضیه خیلی کامل بشه. حس میکنم دارم این موقع بیش از حد کامل میگم. نگاه این نیرومونه. حله اینجا چند درجه بود؟ 60 درجه بود. یعنی اینجا 30 درجه است، این 90، این 60. خب وقتی ما این مؤلفه رو بخوایم باید بیایم اینو ضرب در سینوس 60 کنیم که این به دست بیاد. دیگه نگاه من سعی میکنم پایترین حالت ممکن رو بگم، اما دیگه خدایی من سینوس کوسینوس رو انتظار نداشته باشید در اینجا بهتون بگم دیگه، این قضیه واسه خیلی قبل‌تر. پس فهمیدیم مؤلفه در راستای عمودش رو چطور به دست میاریم. خود عمود افق قاطی نکنم. این مؤلفه یه لنگر ایجاد میکنه به اندازه 4 ضرب در سینوس 60 ضرب در اف آب. خب مثبت یا منفی داره؟ چطوری؟ پاد ساعتگرد میچرخونه. پاد ساعتگرد برای ما مثبته، پس می‌نویسیم به علاوه اف آب در سینوس 60 در 4 مساوی 0. یکیشون رو ببریم اون بر مساوی به همچین چیزی میرسیم. درسته؟ خب حالا بیاین اینو بر اساس W بنویسیم. میگم اف آب میشه 231 W. ما با W کار داریم، میخوایم ببینیم آقا این W چقدر باید باشه که ما شکلمون بتونه تحملش کنه توی این نقطه. خب اینا رو فهمیدیم. میگم که بیا برشه رو بزنیم دیگه. ما داشتیم از اول در مورد برش با هم دیگه صحبت می‌کردیم، میگفتیم آقا اینجا رو برش بزنیم. اگر اینجا رو برش بزنیم ما باید شکلمون تعادل داشته باشه دیگه. نگاه کن من الان اینو اینجوری نگه داشتم، خب اینجا میبرمش، مثلا اینجاش مثلا بریده شد رفتش. یک نیروی دست من داره وارد میکنه دیگه، یه نیرویی هم اینجا باید بهش وارد میشد که این ماژیک من تعادل داشته باشه. چه نیرویی؟ یه نیروی در این راستا و یه نیروی در این راستا. در راستای x و y ما همیشه نیرو داشتیم دیگه. نگاه در راستای x و y شما حال نداری، دوست ندارید بر x و y بهش نیرو وارد شه، شما برو در راستای دیگه، برو در راستای شکل صحبت کن. اما روتینش اونجوری که همه صحبت میکنن در راستای x و y دیگه. یعنی شما اگر برش زدی یه دونه راستای x نیرو باید بذاری، یه دونه در راستای y. حالا ما در مورد اون دیگه نمیخوایم صحبت کنیم. آقا من یه نیرو در راستای در راستای x میذارم، یه نیرو در راستای y. اسمش هم هر چی دوست داشتی بذاری. من گذاشتم nv، تو هر چی دوست داشتی بذار. میگم این دوتا نیرو دارن این اف آبی رو خنثی میکنن، دارن تعادل ایجاد میکنن. یکی الان دستش میبره بالا میگه آقا این داره این نقطه رو فشار میده، یعنی اینوریه. این یکی چرا اینوری شد؟ میگم که شما قضیه رو نباید اینوری اونوری ببینید، باید فشار کشش ببینید. یعنی اینکه الان این اف آبه داره اینجا رو فشار میده. نگاه کن این نیروه، این ماژیک گذاشته اینجا داره فشار میده. جسمت هم داره فشار میده. نگاه این الان جسمته، بذار من درشو بیارم. نیروه باید جسمتو فشار بده. تو چه حالتی این جسمو فشار میده؟ این سمتی. اگر جهتش اینوری بود که اینجوری بود که جسمو داره میکشه. خب پس قضیه رو فشار کشش ببینید، اینوری اونوری نبینید. درست شد؟ خب حالا میگم آقا زاویه 60 درجه ما که خیلی تابلوه. نگاه کن الان اینطوریه دیگه. خب این 60 درجه است، این هم 60 درجه است دیگه. زاویه 60 درجه رو ما فعلا کاری نمی‌کنیم. نگاه کن این اینطوریه، اینه، اینم اینه، این 60 دیگه. میگی بله، میگم پس اینم 60. نیروی ما در این راستای دیگه، اینم راستای جسممونه و زاویه 60 رو فهمیدیم. حالا میخوایم بریم این انووی رو یه تعادل بزنیم. بگیم آقا این دوتا با هم برابرن دیگه، در راستای x و در راستای y، یا حالا در راستای x و در راستای y. چطوری داستان؟ میگم که آقا جان شما اگر بیای اینا رو تقسیم بندی کنی، v شما برابر میشه با f آب ضرب در سینوس 60 و n تو میشه f آب ضرب در کوسینوس 60. نگاه کن الان فرض کنید این وتره. نگاه کن این آبه وتره. خب یا مثلث.
اینطوریه دیگه. 2 تا ضلع داره، یه ضلعش اینه، یه ضلعش اینه. این باید قائم میشد فرضاً اینطوری. خب اون 2 تا مؤلفه هاش میشن چی؟ میشن N و V. حالا میگه آقا این N یا V؟ این N یا V؟ میگم که نیا کن مگه اینجا 60 نبود؟ نیا کن این مثلث رو ببین، این مثلث رو ببین، اینجا برامون 60. اینجا وقتی 60 اینم وتر F آب است، این ترم ما میشه وی ما، این ترم ما میشه ان ما. نگاه کن آقا جان، اصلا خیلی تابلو، اصلا تو دیوار. این داره میره به سمت بالا، میذاریمش اینجا. این داره میره سمت راست، اینو میذاریم اینجا. بعد میگم آقا اف آب ضرب در سینوس 60 میشه وی ما. اف آب ضرب در کوسینوس 60 میشه ان ما. یعنی ان و وی هم به دست آوردیم. حله. خب حالا سطح مقطعمون چطوریه؟ میگم آقا سطح مقطعمون خیلی تابلوتر از ایناه. سطح مقطعمون میشه آ تقسیم بر کوسینوس 60. حالا آقا جان اصلا اینم نفهمیدید، من دیگه واقعا دارم میپزم. اینم نفهمیدید، این زاویه رو تشکیل بدین. خب کلا تو به دست آوردن این سطح مقطعه این زاویه رو تشکیل بدین. آی اولی نگاه، آی اولی چی میشد؟ اینطوری. ولی آی ما الان اینطوریه. میبینی آی ما اینطوریه، آی عادی اینطوریه. نگاه اینطوری. آی این حالتی رو بیاید تقسیم به کوسینوس 60 کنید. نگاه چی میشه؟ مساحت میره بالا. چرا؟ چون سینوس و کوسینوس بین 0 تا 1 که مساحت اضافه میشه. مساحت هم فهمیدیم. این تتا رو خیلی مهمه، این تتا رو درست تشخیص بدید خیلی مهمه. ممکنه این تتا رو اشتباه بزنید، یعنی این اشتباه میشه، این اشتباه میشه تا ته هم اشتباه میری. نصف نمره رو هم قرضی بهت میدن. این ستا رو فهمیدیم. میگم آقا این جسممون چه نیروی محوری داره قبول میکنه؟ میگم آقا نیروی محوری ما این ان است دیگه. سطح مقطعمون هم که آ. می‌نویسیم آقا اف آب ضرب در کوسینوس 60 به روی سطح مقطعش که اینجا به دست آورد. اگر اینو بنویسیم صورت سوال بهمون داده چقدر؟ 20 مگاپاسکال. اینو اگر بنویسیم و به جای اف آب بذاریم 2/31 W بذاریم اینجا، چی میشه؟ یک حالتی صورت میشه W، مخرج میشه A رو ببریم اینجا، W ما میشه یه همچین مقداری بر حسب A، یا A یه عدد 5 6 7 8 و W این مقدار میشه. حالت دیگه چیه؟ بذار من خیلی گرمه نفسی بگیرم. حالت بعدی تنش برشی دیگه. نگاه این تنش برشی رو میذاریم، میگیم آقا چه چیزی داره ما رو میبره؟ این داره میبره. میذاریم آقا نیروش رو میذاریم اینجا، سطح مقطع هم میذاریم اینجا. نگاه این کوسینوس رو آوردن تو صورت، وی هم که خودش یه سینوس داشت، سینوسش هم گذاشتم اینجا. این مساوی چه مقدار شده؟ 15 مگاپاسکال. خب دوباره همون حرفی که من بالا زدم، اینو میذاریم بر حسب W. مساحت هم که همون مساحت کارش نداریم، یه W به دست میاد برای ما بر حسب A. حالا ما الان کدوم یکی از اینا W'یه که ما اصلا باید قبولش کنیم؟ دقیقا به نظر شما؟ به نظر من باید این پایینه رو، فکر کنم اگر تعداد رقماشون یکی باشه این منطقه از این کوچیک‌تر میشه، این پایینه رو باید قبول کنیم. حالا من باز چک میکنم. چرا؟ چون که ما حد بحرانیمون این تنش برشی است، پس ما باید کمتر نیرو تحمل کنیم. یه دقیقه وایسید. الان مثلا من اینو قبول کردم، چه اتفاقی میفته؟ وقتی به این مقدار میرسه جسممون میترکه، پس ما باید اینو در نظر بگیریم. حله. امیدوارم استفاده کرده باشید. من برم پنجره رو وا کنم، درم وا کنم که واقعا دارم عرق میریزم. خیلی گرمه 21 مرداد، خیلی گرمه سید.